هنر ایرانی یکی از غنی‌ترین میراث‌های هنری در تاریخ جهانه که از گذشته‌های دور تا به امروز به شکل‌های مختلفی تکامل پیدا کرده. در فلات ایران تمدن‌هایی وجود داشتند که احساسات، ایده‌ها، باورها و تجربیات انسانی خودشون رو به شکل هنرمندانه‌ای برای آیندگان به جا گذاشتند. تا به امروز اشیاء باستانی زیادی از زل خاک بیرون آمدند که در هر کدوم از این اثرها روایت‌های شگفت‌انگیزی نهفته است. در این ویدیو قراره به خارق‌العاده ترین کشفیات تاریخ ایران بپردازیم. تکوک زرین هخامنشی. تکوک زرین هخامنشی جامی نفیس از شکوه و عظمت شاهنشاهی هخامنشیانه. جزئیات دقیق و ظریف و نقوش و نگاره‌های این جام گویای مهارت و تبحر هنرمندان هخامنشی در ساخت اشیاء فلزیه. این شاهکار خارق‌العاده از دو بخشه، جامی گیف مانند و بدنه شیر بالدار تشکیل شده. دهان شیر در حالت باز هست و میشه دندانها و زبانش را به راحتی مشاهده کرد. تندیس‌های مرد و زن مارلیک. تندیس سوگواران برهنه زن و مرد مارلیک دارای 6 انگشت در پا و دست هستند و به احتمال زیاد این دو تندیس نماد الهه‌های باستانی، الهه زایش، سوگواری شخصیت‌های بزرگ با ویژگی‌های خاص بوده که مراسم سوگواری و زایش رو برگزار می‌کردند. این تندیس عجیب در تپه مارلیک گیلان کشف شده و قدمت اون به بیش از 3000 سال پیش برمیگرده. جام افسانه زندگی. جام افسانه زندگی جامی هست که داستان مرگ و زندگی را به شکلی هنرمندانه و مفهومی به تصویر کشیده. روی این جام 4 ردیف نقش دیده میشه که در پایین ترین ردیف تصویری از بچه بز کوهی تازه متولد شده را نشون میده که در حال نوشیدن شیر مادر هست. در ردیف دوم به نظر میرسه بز کوهی بزرگتر شده و شاخهاش رشد کرده و از برگ تغذیه میکنه. در ردیف سوم گروهی از گرازها به نمایش در اومده. در ردیف آخر صحنه لاشه بز کوهیه که احتمالاً در اثر حمله گراز کشته شده و 2 لاشخور بزرگ در حال خوردن بز کوهی هستند. جام افسانه زندگی به طرز شگفت‌انگیزی حیات، تکامل و مرگ رو به تصویر کشیده. حلقه قدرت. حلقه قدرت از آثار باستانی متعلق به دوره ایلامیه و به هزاره دوم پیش از میلاد برمیگرده. در قسمت داخلی این صفحه ها نقش 2 شیر بالداره که گرش کنان پنجه در پنجه همدیگه رفتند. در وسط شیرها نقش یک گیاه یا یک درخت مقدس قرار گرفته. دقت در قرینه نگاری نقوش این 2 صفحه بسیار شگفت‌انگیزه. نقش شیر بالدار در این حلقه که در اون دوره نشونه قدرت و فرمان روایی بوده باعث شده تا این شیء عجیب رو حلقه قدرت نامگذاری کنند. از اونجا که تا به امروز هیچ نمونه‌ای مثل حلقه قدرت کشف نشده، کاربرد این شیء هنوز به صورت یک راز باقی مونده. اولین سکه ضرب شده. به باور بعضی از محقق‌ها سکه دریک ممکنه اولین پول رسمی ایرانیان باستان بوده باشه که در دوره هخامنشیان و به دستور داریوش بزرگ ضرب شد. بر روی یک طرف سکه‌های دریک طرح یک کماندار هخامنشی و در طرف دیگر فرو رفتگی به شکل‌های مختلفی وجود داره. در زمان هخامنشیان هیچ کدام از ساتراپ‌ها حق نداشتند بدون اجازه داریوش بزرگ سکه ضرب کنند
چون که ضرب سکه طلا در انحصار مرکز حکومت. نام سکه دریک برگرفته از اسم داریوش بزرگ هخامنشیه. تندیس موجودی دوگانه. تندیس نقره‌ای گاوه نشسته متعلق به دوره پیش از ایلام هست و قدمتی بیش از 5000 سال داره. موجودی دوگانه با سر و صورت گاو و بدن انسان که بر روی 2 زانو نشسته. ترکیب انسان و حیوان در واقع نوعی به نمایش گذاشتن قدرت ماوراطبیعیه که از طرف خدایان به پادشاهان اعطا می شده. روی بدن گاو طرحی پازل شکل و پلکانی وجود داره. این تندیس در اطراف شهر باستانی شوش کشف شده. جامی با روایت‌های حک شده. جام طلای حسنلو یکی از آثار باستانی برجسته‌ای هست که در آذربایجان غربی و در سال 1337 کشف شد. بر روی بدنه این جام معروف نقش‌های بسیاری حک شده که احتمالاً داستانی حماسی رو روایت می‌کنه. در ردیف بالایی ایزدی بالدار سوار بر گردونه‌ای هست که یک گاو نر اون را حمل می‌کنه و به سمت کاهنی که یک جام در دست داره حرکت می‌کنه. اگر کمی دقت کنید می‌بینید که از دهن گاو رودی جاری شده که احتمالاً نماد حیات و باروری. در ردیف پایینی و زیر گردونه حیات پهلوانی در حال نبرد با موجودی نیمه انسان و نیمه اژدهاست. زن ریسنده باستانی. سنگ نگاره زن ریسنده ایلامی یکی از مهمترین آثار بجامانده از تمدن ایلام هست که به هنر پارچه بافی در هزاران سال پیش اشاره میکنه. بر روی این سنگ نگاره نقش زن ایلامی وجود داره که بر روی یک 4 پایه نشسته و مشغول نخریسیه و خدمتکار از پشت در حال باد زدن به اون هستش. در جلوی این زن ریسنده میزی قرار گرفته که در اون بشقابی از ماهی سرخ شده وجود داره. این سنگ نگاره در شهر شوش کشف شده و تاریخ ساختش به 2800 سال پیش برمیگرده. نقاب‌های طلایی. در یکی از غارهای اسرارآمیز و جنجالی در استان لرستان یک شیء جالب از بین هزاران آثار باستانی در این غار کشف شد. نقاب یا ماسکای طلایی که از غار کلماکره در لرستان پیدا شده نشونگر اینه که در دوران ایلام نو نوعی آیین یا مراسم که احتمالاً جشن‌های ملی بوده وجود داشته و از این ماسکای طلایی در مراسم استفاده می‌کردند. قدمت این نقاب‌های شگفت‌انگیز به 1000 سال قبل از میلاد برمیگرده. اثری از گهواره تمدن. اثری که در تصویر می‌بینید متعلق به یکی از تمدن‌های 5000 ساله ایران باستانه. در وسط این وزنه سنگی نقش یک مرد تنومند که لباس نیم تنه به تن داره وجود داره. به نظر میاد این مرد 2 یوزپلنگ وحشی رو رام و مطیع خودش کرده. همچنین در 2 طرف وزنه سنگی 2 عقرب قرار گرفته. این اثر زیبا در کرمان کشف شده. خنجر طلایی 2400 ساله. این خنجر طلایی بی‌نظیر که در شهر همدان یافت شده از جنس طلاست و طولی نزدیک به 44 سانتی متر داره. سبک طراحی و ساخت این خنجر متعلق به عصر هخامنشیانه و در دسته خنجر شکل سر 2 شیر قرار گرفته. به این نوع خنجرها آکیناکه گفته میشه. این خنجر زیبا با ابزارهای 2400 سال پیش و با مهارت بسیار بالایی ساخته شده. این خنجر نفیس در موزه ایران باستان نگهداری میشه.
جام گاو بالدار مارلیک. این جام حیرت انگیز به صورت نقش حکاکی برجسته با 4 گاو بالدار اسطوره‌ای تزیین شده. سر گاوها به صورت برجسته و با تکنیک چکشکاری از بدنه ظرف بیرون اومده که میشه فهمید سازندگان اون دوران از تکنیک و نبوغ بی‌نظیری برخوردار بودند. هر جفت از گاوهای بالدار در حال بالا رفتن از یک درخت تزیینی نخل مانند هستند. اسکناس‌های 500 ریالی بعد از تأسیس بانک مرکزی ایران با تصویری از نقش جام مارلیک چاپ می‌شد. نقش جام مارلیک از سال 1341 تا سال 1358 بر یک سوی اسکناس‌ها چاپ می‌شد. عرابه طلایی 4 اسب. عرابه طلایی 4 اسب از آثار باستانی شگفت‌انگیز سلسله هخامنشیانه. این اثر دارای عرابه 4 اسبه که 2 نفر با پوشش هخامنشی بر روی آن سوار هستند. این اثر در حال حاضر در موزه بریتانیا نگهداری میشه. سر اسب سلطنتی. اثری که میبینید یکی از زیباترین آثار مربوط به دوره ساسانیان است. این سر اسب سلطنتی قدمتی 1700 ساله داره و از جنس طلا و نقره ساخته شده. ریتون زرین به شکل سر گوچ. ریتون با شکوه 2700 ساله‌ای که مشاهده می‌کنید به شکل سر گوچ است و متعلق به دوره ماد هاست. تکوک ها یا ریتون ها جام های شیپوری مانند هستند و با ظاهر حیوانات ساخته میشن. در حقیقت تاریخچه ریتون ها در ایران به 6000 سال قبل برمیگرده. از ویژگی های بارز این ریتون زیبا تنها جنس طلایی اون نیست، بلکه دقت، ظرافت و جزئیات بکار رفته در این اثر بسیار نفسگیره.